سلام دوستای عزیز، آرزو دارم جور و صحتمند باشین و خوش و آرام. دوستای شیرینم، من امروز چاکلیت گوشت مرغ آماده می کنم که بسیار خوشمزه است و تیار کردنش هم بسیار آسان است. اول ما خمیرش آماده می کنیم. 2 پیاله یا 250 گرم آرد سفید داریم. 1 قاشق چایخوری نمک اضافه می کنیم و 3 قاشق غذاخوری هم روغنه. اول با دست خوب مخلوط می کنیم همه مواد و با مقدار آب خمیر می کنیم. باید توجه کنیم که خمیرش زیاد نرم نباشه، خمیرش نسبتاً سخت است. باید سختیش به می اندازه باشه. روی خمیر می پوشانیم و به مدت 10 دقیقه می مانیمش. به کارایی که روی حرارت است 2 قاشق غذاخوری روغن علاوه می کنیم. نیم قاشق غذاخوری سیر کوبیده را اضافه می کنیم و در حرارت کم به مدت کمتر از 1 دقیقه سرخ می کنیم. 400 گرم گوشت کوفته شده مرغ اضافه می کنیم و به مدت 10 الی 12 دقیقه در حرارت کم سرخش می کنیم. نیم قاشق چایخوری نمک اضافه می کنیم. به این ترتیب توتای کلان کوفته را خرد می سازیم. کوفته پخته شده، حرارت خاموش می کنیم. دو عدد کچالوی متوسطه که جوش دادیم به این ترتیب یا با پشت قاشق خوب نرم می کنیم. به کارایی که روی حرارت است 2 قاشق غذاخوری روغن علاوه می کنیم. 1 دانه مرچ سبز تازه ریزه شده، نیم قاشق غذاخوری پودر تخم گشنیز، نیم قاشق چایخوری پودر مرچ سرخ، 1 قاشق چایخوری پودر مرچ سیاه، نیم قاشق چایخوری گرم مساله و خوب مخلوطش می کنیم. و 3 قاشق غذاخوری آرد نخود علاوه می کنیم و روی حرارت کم به مدت 2 دقیقه سرخ می کنیم. اگه آرد نخود نبود فرق نمیکنه، شما میتونین از آرد سفید هم استفاده کنین. وقتی آرد نخود سرخ شد، کچالوی جوش داده شده را و گوشت کوفته شده مرغ که قبلا سرخ کرده بودیم اضافه میکنیم و خوب مخلوطش میکنیم. باید متوجه باشیم که حرارت کم باشه. نیم قاشق چایخوری نمک اضافه میکنیم و خوب مخلوطش میکنیم و حرارت خاموش میکنیم. به یک ظرف علاوه میکنیم و میمانیمش که سرد شود. بال خمیر از زواله میکنیم. این زوالگکا باید خردتر از 4 مغز باشه و ما میتونیم از خمیر 30 تا 32 دانه زواله تیار کنیم. روی زواله را میپوشانیم تا خشک نشود. خمیر به این ترتیب و به این اندازه هموار میکنیم. قسمت وسط خمیر با کارد به این شکل میبریم. از مواد تهیه شده یک مقدار به این ترتیب با دست خود خوب فشار میدیم تا به هم بچسبه و به این شکل تیار شود. و داخل خمیر میمانیم و میپیچانیمش. و یک قسمتش هم خوب بسته میکنیم تا به وقت سرخ شدن در روغن باز نشود. و همچنان قسمت های آخرش هم خوب بسته میکنیم تا شکل چاکلیت به خود بگیره. به همین ترتیب باقیش هم آماده میکنیم. روغن روی حرارت میمانیم که داغ شود. چاکلیت های تیار شده را به روغن علاوه میکنیم. باید متوجه باشیم که حرارت زیاد تیز نباشه و وقتی یک طرفش سرخ شد روی گردان میکنیم تا طرف دیگه هم سرخ شود. مواد داخلش کاملا پخته است. ما صرف همینقدر سرخ میکنیم که خمیرش پخته شود و باید زیاد سرخ هم نشود. شما میبینین که چقدر خوب سرخ شده. باید به می اندازه رنگش روشن باشه. باقیش هم به می ترتیب سرخ میکنیم.
دوستای نازنینم، چاکلیت گوشت مرغ آماده شده و همونطور که مقبول معلوم میشه باور کنین که بسیار مزه‌دار است و شما دیدین که تیار کردنش هم چقدر آسان است. شما میتونین از این خوراک خوشمزه به خاطر افطاریتون آماده کنین و یا به خاطر روزهای عید هم میشه که تیار کنین. امیدوار هستم که ویدیو امروزی من خوشتان آمده باشه. ما از تک تک شما عزیزا بسیار زیاد تشکری میکنم به خاطری که همیشه مرا همراهی میکنین و ویدیوهای مرا میبینین و جهان سپاس از کامنت های پر محبتتان. خوب عزیزایم، تا ویدیوی بعدی با شما خداحافظی میکنم. روز خوش داشته باشه.